سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. دوستان این هفته براتون این روبالشتی ها رو آماده کردم که با کلاف های آلیز پفی هست و اینکه شما نیازی ندارید که از میل و یا قلاب استفاده بکنید. با استفاده از انگشتاتون میتونید اینها رو ببافید که البته این بافت رو براتون که توضیح میدم میتونید هم برای پتوی نوزاد هم یا سایزهای بزرگتر هم ببافید و استفاده بکنید. دوستان برای این بالشت ها از 2 تا از کلاف آلیز پوفی فاین استفاده کردم برای این صورتیه و این یکی که رنگارنگ هستش و بنفش و سفید هست هم از 2 تا کلاف استفاده کردم. این کلاف ها آلیز پوفی هستش که آلیز پوفی ها دونه های درشتری دارن ولی آلیز پوفی فاین دونه های ریزتری دارن که شما با توجه به سلیقتون از هر کدوم که دوست داشته باشید میتونید استفاده کنید. بافت هر دو مثل هم هستش. اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. دوستان برای این من 30 تا دونه سر انداختم چون که دونه های آلیز پوفی ها کوچیکتر هستش. 30 تا دونه سر بندازید کافی هستش و با 2 تا کلاف ببافید. نصفش رو میتونید از همین مدلی که براتون توضیح میدم بعد استفاده بکنید و قسمت پشت بالشتتون رو به صورت ساده ببافید که هم ساده بافی رو براتون توضیح میدم، همین که این مدل رو که چطوری این دونه ها اینطوری بیرون مونده اینا رو براتون توضیح میدم. و اینی که با این نخ آلیز پوفی بافتم و دونه های درشتر داره دوستان 20 تا دونه که سر بندازید کافی هستش. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 بله 20 تا دونه که سر بندازید کافی هستش. این رو هم میتونید هم قسمت جلو هم قسمت پشت رو از همین مدل استفاده بکنید و اگر دوست نداشتید قسمت پشت بالش رو میتونید مثل همون صورتیه که بهتون نشون دادم ساده بافی انجام بدید. شما میتونید پتوی نوزاد هم با اینها ببافید دوستان که الان من کلا سر انداختم و اینکه چطور ساده ببافید و چطور این مدل رو ببافید رو براتون توضیح میدم. ببینید دوستان اینجا رو ابتدای کار در نظر میگیریم. شما 20 تا دونه باید بشمارید و کنار بذارید. ببینید اگر قسمت ابتدای کارتون به این صورت هستش، این وسطش یه نخ هست. این رو با قیچی این نخ رو به این صورت بچینید و این رو ابتداش رو به این صورت در بیارید و 20 تا دونه باید بشمارید به این صورت. 2 4 5 6 7 8 9 10 12 14 16 18 19 20 تا دونه به این صورت بشمارید و بافت رو باید شروع بکنیم. حالا من با 20 تا دونه شروع نمی کنم دوستان، یکم کمتر سر میندازم. ببینید 2 تا 4 6 7 8 9 10 تا اینقدر سر میندازم و براتون توضیح میدم. شما اما با 20 تا دونه ببافید. اگر خواستید بالشتتون یا اینکه برای مبل میخواید استفاده بکنید به این صورت 20 تا دونه سر بندازید. خب ببینید این دونه 20می که اینجا جدا کردیم اینم کلافی هست. این دونه هایی هستش که از کلاف میاد. این رو به این صورت به این سمت بذارید. این 20مین دونه. خب این دونه 20م رو با این دونه هایی که از کلاف میاد با انگشتتون به این صورت ببافید. این رو دست بگیرید و به ترتیب دونه هایی که از کلافتون میاد رو از داخل اینا رد بکنید. این ساده بافی که میگم به همین صورت هستش. دونه ها به شکل ساده از داخل هم دیگه عبور داده میشه. ببینید به این صورت. این پشت کارم به این شکل در میاد. خب اینم دونه آخری. الان بافتمون به این شکل هستش. خب این ساده بافی بخواید انجام بدید به همین ترتیب بافتتون رو میبافید. نگاه بکنید همینطوری دونه ها رو از داخل هم دیگه
در میارید. این دیگه مثل میل نیستش که بخواید مثلا قسمت پشت کار رو تغییر بدید. این بافتتون همیشه به این شکل باقی میمونه و شما این رو میبافید. این ساده بافی به این شکل هستش که اگر بخواید برای پشت بالشت استفاده بکنید به این صورت تو هر رج بافته میشه. ولی خب الان ما میخوام که مدل رو براتون توضیح بدم. این دونه اول رو به شکل ساده ببافید. همیشه دونه های اول و آخر رو به این شکل ببافید. خب دونه بعدی ببینید، این دونه بعدی این رو به این صورت پایین بذارید و این دونه پایینش رو بکشید به سمت بالا و بعد ببافید. این کارو که انجام بدید ببینید این دونه بیرون میفته، این حلقه. خب دوباره این رو بیارید پایین، این دونه رو بکشید بالا و بعد ببافید. این رو پایین، این رو بکشید بالا، ببافید. ببینید این رو بکشید پایین، دونه پایینش رو بگیرید. خب الان نوبته. دونه ابتدا و انتهایی رو هم میتونید به این صورت ببافید، ولی برای اینکه بتونید بعداً راحت تر بدوزید دونه ابتدایی و آخر رو به صورت ساده همیشه ببافید. خب الان ببینید این دونه ها بیرون افتادن. خب حالا رج بعد یک دور باید به صورت ساده ببافید. خب این دونه اول یک دور به صورت ساده بدون اینکه کاری انجام بدید دونه ها رو از داخل همدیگه میکشید بیرون. پشت کار رو ببینید به این شکل و دونه آخر رو من به دونه آخر نرسید. دونه آخر رو هم میبافیم. حالا رج بعد خب ببینید رج بعد دونه اول که گفتیم به شکل ساده بافته میشه، این رو میکشم بیرون. دوباره رج بعد باید به این شکل دوباره عمل بکنیم. این دونه رو بکشید پایین، ببینید دونه رو بکشید پایین و این رو ببافید. پس یک رج ساده بافی هست و یک رج به این صورتی که توضیح میدم هستش. چون اگر بخواید پشت سر هم این کار رو انجام بدید بعد ساده بافی نبافید کارتون خوب در نمیاد. دوباره ببینید این دونه ها بیرون میفته. به این صورت دوباره اینو میکشید پایین، این رو میبافید. دونه بعدی هم به همین شکل. دونه آخر رو به شکل ساده ببافید. ببینید بافتمون الان به این شکل در اومده. اینا دیگه به هیچ وجه در نمیاد دوستان، چون که هرچی هم بکشی اینجا سفت‌تر میشه. ببینید به این صورت هستش. حالا رج بعد دوباره به شکل ساده بافی باید این رو ببافید. به همین
همین ترتیب بافته میشه. میتونید قسمت جلوی کار رو به این صورت ببافید. اگر برای روم متکایی یا بالشتی استفاده میکنید قسمت پشت رو همینطور فقط به صورت ساده ببافید. دیگه تکرار هست دوستان. ببینید دوباره دونه اول رو میبافم، دونه های بعد رو میکشم پایین و این زیری رو میبافم. این رو میکشم پایین، ببینید به همین ترتیب که ببافید به این صورت در میاد کارتون. بعد از اینکه بافتتون به انتها رسید باید اون رو کور بکنید. ببینید کور کردن به این شکل هستش. دونه جلویی رو باید از داخل دونه قبلش بیرون بکشید. به همین صورت ساده هست. ببینید تا انتها این کار رو باید انجام بدید. به این صورت کور کردنش است. دوستان امیدوارم که از این باف خوشتون اومده باشه و شما هم ببافید و لذت ببرید. دوستان امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.